تا حالا براتون این سوال پیش اومده که رست قهوه کی و در کدوم کشور اتفاق افتاده؟ اصلا چی شده که قهوه رست شده؟ انواع ماشین‌های رست چیان؟ مکانیزم‌های عملکرد هر کدوم چیه و چه تفاوت‌هایی با هم دارن؟ در ویدیوی امروز می‌خوایم داستان رست قهوه رو براتون تعریف کنیم و بهتون بگیم که برای این صنعت چه اتفاقاتی از بدو تولدش تا به امروز افتاده تا به صنعت رست امروزی برسیم. این ویدیو در واقع سنگ بنای مجموعه‌ای از ویدیوهاست که با عنوان آموزش رست قهوه قراره در یوتیوب براتون آپلود کنم و در این ویدیو از 0 تا 100 مهارت‌ها، تکنیک‌ها و تئوری رست قهوه رو براتون بشکافم و در مورد همه چیز قهوه و رست باهاتون صحبت کنم. من شاهین جهرومی هستم. به سرزمین قهوه خوش اومدید. مصرف قهوه صدها سال یا شاید 1000 سال قدمتی بیشتر از رست قهوه داره. در جنگل‌های ابری اتیوپی و جنوب سودان، یعنی خاستگاه‌های طبیعی قهوه، مردم برگ گیاه قهوه رو می‌جویدن تا انرژی بگیرن، از میوه قهوه نوشیدنی درست می‌کردن و حتی از میوه خشک شده قهوه جوشونده‌ای به نام قشر درست می‌کردن که مشابه اون چیزی بوده که امروزه ما بهش کاسکارا میگیم. اگرچه اولین جایی که در تاریخ ما کلمه قهوه رو به طور مکتوب داریم در نوشته‌های دانشمند ایرانی یعنی محمد ابن زکریای رازی و در قرن نهم میلادی اتفاق افتاده، اما دور از ذهن نیست که تصور کنیم کشت قهوه در کشور یمن از حدود قرن ششم میلادی هم رواج داشته. اولین شواهد رست قهوه اما به سایت باستانشناسی شهر بندری جلفار واقع در امارات متحده عربیه امروزه برمیگرد. چیزهایی در این سایت باستانشناسی پیدا شده از جمله مقداری قهوه رست شده داخل ظروف گلی یمنی و این نشون میده که در قرن 13 میلادی در واقع یمنی‌ها قومی بودن که قهوه رو رست می‌کردن و تجارت قهوه در کشورهای عربی به شکل رست شده رواج داشته. در واقع قهوه‌ای که در اون دوران توسط اعراب مصرف می‌شده، قهوه‌ای با رست روشن و آمیخته با ادویه‌هایی از جمله هل بوده که مشابه اون رو دقیقاً امروزه هم به نام قهوه عربی یا قهوه خلیجی در این مناطق داریم. رست تیره‌تر قهوه به شکلی که امروزه بیشتر باهاش سر و کار داریم به امپراتوری عثمانی و قرن 15 و 16 میلادی برمیگرده. به علاوه اولین آسیاب تخصصی قهوه و همینطور متد دماوری قهوه با جذوه از میراث ترکیه در صنعت قهوه است. در اون دوره رست قهوه روی قابه‌های فلزی سوراخ‌دار یا ظروف گلی با دسته بلند و روی آتش انجام میشد. رسترهای سیلندری شکل در قرن 17 میلادی و در اروپا رواج پیدا کردند و به شکل سیلندرهای فلزی بودند که بدنه سوراخی داشتن. اما کم کم این بدنه سوراخ با بدنه های فلزی و بدون سوراخ جایگزین شدن تا از سوختن دونه ها و انتقال دود و حرارت بیش از حد به داخل درام جلوگیری کنند. این رسترها دارای دسته هایی بودند که به شکل دستی چرخوندشون و معمولا توسط خانم های خونه دار در منازل روی اجاق یا روی شومینه مورد استفاده قرار می گرفتن. تا اوایل قرن 19 رست قهوه به همین روش به صورت دستی در خونه ها و فروشگاه‌های کوچک انجام میشد. صنعتی سازی رست در مقیاس بزرگ و تولید ماشینالات مدرن رست قهوه به دوران انقلاب صنعتی و سرعت گرفتن شهرنشینی در اروپای آن زمان برمیگرده. رست صنعتی قهوه مخصوصا زمانی رشد بیشتری پیدا کرد که در سال 1875 در کشور آلمان قانونی تصویب شد که استفاده از مواد جایگزین و ناخالصی در قهوه رو مثل ریشه کاسری ممنوع می‌کرد و این اطمینان رو به خانواده ها میداد که اگر از بیرون قهوهشون رو تهیه کنن این قهوه خالص به دستشون میرسه و این باعث شد که رست های صنعتی سهم بازار بیشتری پیدا کنن. با انتهای قرن 19 ماشین های رست صنعتی و مدرن با تعداد زیادی طراحی و ثبت اختراع شروع به شکل گرفتن کردن. ابداع استفاده از گاز طبیعی به عنوان منبع انرژی و قابل کنترل بودن اون در فن رست و همینطور شکل گرفتن فن‌هایی برای ایجاد جریان هوا داخل درام رسته تایم رست رو به شکل چشمگیری کوتاه کردن و باعث به وجود اومدن پروفایل های رستی مشابه اون چیزی که امروزه میشناسیم شدن. به این نوع رسترهایی که تا حالا صحبت کردیم درام رسترهای حرارت مستقیم یا همون دایرکتلی هیتد درام رسترز گفته میشه، چرا که در این نوع رسترها منبع حرارت مستقیما درام رستر رو گرم میکنه و در ادامه درام رستر این انرژی رو به دانه ها و هوای داخل درام انتقال میده.
البته این اصطلاح میتونه به رسترهایی با درام سوراخ‌دار هم اطلاق بشه که در این مدل شعله مستقیما با دونه ها در تماسه، مثلا رسترهای هیزومی که البته اینجور رسترها عملا در دنیای امروزه جایی ندارن. رسترهای حرارت مستقیم همینطور که اشاره کردیم از رسترهای خونگی قرن 17 الهام گرفته شدن. تو این رسترها دونه وارد درام سیلندری شکل فلزی میشد، روی آتش یا شعله قرار میگرفت و دسته اون با دست چرخونده میشد تا حرارت یک نواختر به دونه ها انتقال پیدا کنه. در این حالت وقتی که رست تموم میشد یا باید شعله خاموش میشد یا باید سیلندر از روی شعله برداشته میشد و صبر میکردن تا دمای این درام خنک بشه و بعد بتونن دونه ها رو از داخل درام خارج کنن. این جور درام ها در دو طرف بسته بودن و ورود و خروج دونه به اونها از طریق دریچه‌ای روی بدنه سیلندر امکان پذیر میشد. در این حالت رست قهوه ها معمولا یک چیزی حدود 1 ساعت زمان می‌برد. رسترهای کروی شکل برای اولین بار در اواسط قرن 19 طراحی شدند و اولین نمونه موفق این جور دستگاه‌ها توسط کمپانی امریتر ماشینن فابریک اوند آیزنگیسرای، اگر اشتباه تلفظ نکرده باشم، که بعدها البته به پروبت تغییر نام داد، در سال 1870 ساخته شد. یکی از موانعی که سر راه تولید ماشین‌های رست صنعتی در اون دوران وجود داشت این بود که باید کل درام از روی منبع حرارت جابجا میشد تا بتونن دونه ها رو خارج کنن و در زمان مناسب خنکشون کنن. یکی از ایده هایی که برای رفع این مشکل به وجود اومد در واقع طراحی به نام کارتر پول اوت رستر ماشین بود که مخصوصا در کارخانجات رست امریکا خیلی به محبوبیت رسید و این طراحی در سال 1846 ثبت شد. در این طراحی درام های بزرگ با ظرفیت حدوداً 90 کیلو قهوه روی شفت های بلندی نصب می‌شدند و توسط این شفت ها درامی که پر شده بود به داخل یک کوره دربسته هل داده میشد و فرایند رست داخل کوره دربسته اتفاق میافتاد که این قسمت ابداع خودش زمان رست رو از 1 ساعت به حدود 45 دقیقه کاهش میداد. در پایان رست هم در امتداد همین شفت ها درام از داخل کوره خارج میشد و دونه ها روی زمین یا روی ظرف های مخصوصی ریخته میشدند و سپس به طور دستی توسط پارو و پاشیدن آب سریعا خنک میشدند. قالب درام های امروزی توسط شخصی به نام جابز برنز که اسم خیلی بامسمایی هم داشته در این صنعت و در سال 1864 طراحی شد. در ثبت اختراع آقای برنز در واقع به یک ایده خیلی ساده و در عین حال انقلابی اشاره شده و این ایده شامل اینه که داخل درام رستر ما یک زوج فلنج دایره‌ای شکل در مقابل هم نصب میشن و کاربردی که دارن اینه که با چرخش درام این فلنج ها دونه ها رو از یک سمت بلند و در سمت دیگه فرو میریزن. این حرکت دورانی دانه ها در داخل درام باعث میشد که با تعبیه دربی در انتهای درام بتونیم که با استفاده از چرخش خود درام دونه ها رو به سرعت وقتی این در باز میشه به بیرون منتقل کنیم و دیگه نیازی به حرکت دادن کل درام و جدا کردنش از منبع انرژی نباشه. این حرکت ساده باعث شد که ما بتونیم درام های رستر رو در حجم های خیلی بالا و با ظرفیت بیشتر تولید کنیم. آقای برنز همچنین مخترع سینی خنک کننده ماشین‌های رست هم بوده یا همون کولینگ تری که ما در رسترهای امروزی داریم. در واقع ایده یک سینی مشبک با بازوهایی که در واقع قهوه رو هم میزنه و همینطور مکش هوای خنک محیط و عبورشون از بستر قهوه که باعث خنک شدن سریع دونه ها میشه. در واقع این دو تا اختراع آقای برنز رو ما کم و بیش همون شکل در رسترهای امروزه هم داریم ازشون استفاده میکنیم. آخرین مرحله از توسعه درام رسترهای امروزی طراحی سیستم جریان هوا بود که توسط یکی از بنیانگذاران کمپانی پروبت در سال 1884 اتفاق افتاد. ایده اون در واقع ایجاد یک اگزاست فن در ماشین رست بود که بتونه جریان هوا رو به داخل درام رستر منتقل کنه و به این وسیله پوسته ها و گازهای ناشی از رست رو از درام خارج کنه. اما در واقع این کار سالومون بود که به درستی به اهمیت زیاد جریان هوا در فرایند رست پی برد. در ثبت اختراع خودش در سال 1892 آقای سالومون مطرح کرد که چطور میشه با کشیدن جریان هوای داغ به داخل درام رست رو با حرارت خیلی بالاتری انجام داد. تا قبل از این رسترها سعی میکردن از حرارت بالا اجتناب کنن چرا که باعث سوختن دونه ها داخل درام میشد. تا قبل از اختراع سالومون رسترها برای انتقال انرژی صرفا به روش کانداکشن یا همون رسانش اتکا میکردن. در این روش مجبور بودن از درجه حرارت
پایین استفاده کنن، چرا که اگر حرارت بالاتر میرفت دونه ها اسکورچ میشدن یا در واقع میسوختن و درجه حرارت پایین هم باعث طولانی شدن رست، از بین رفتن اسیدیتی و کم شدن ترکیبات آروماتیک در قهوه بود و در مجموع کاراکترهای طعمی به عنوان بیک شده در قهوه ایجاد میکرد که در ویدیوهای بعدی مفصل در مورد بیک شدن قهوه صحبت میکنیم. جریان هوای داغ داخل روستر باعث انتقال انرژی به روش کانوکشن یا همون همرفتی داخل درام میشه، در حالی که گرم شدن دیواره های درام انتقال انرژی رو از طریق کانداکشن ممکن میکنن. حالا ترکیب شدن کانوکشن و کانداکشن با هم یعنی سرعت انتقال انرژی بسیار بالا و در نهایت این یعنی زمان رست خیلی کوتاه‌تر. به علاوه این جریان هوا باعث خارج شدن گازهای ناشی از رست و پوسته ها از داخل درام میشه و این به شفافیت طعمی قهوه ها و همینطور شکل گرفتن ترکیبات آروماتیک بیشتر کمک میکنه. ابداع ماشین های درام روستر سریع در اوایل قرن 20 به این معنی بود که برای اولین بار در تاریخ کیفیت قهوه های صنعتی از کیفیت قهوه های رست شده در منزل پیشی گرفت. علیرغم پیشرفت ها و بهینه‌سازی هایی که در ماشین های رست مدرن اتفاق افتاده، عملا سیستم کلی و سازوکار ماشین های رست از اوایل قرن 20 تا به امروز بدون تغییر باقی ماند. در ویدیوی بعدی به توصیف درام روسترها و بررسی دقیق اجزا و نحوه عملکردشون میپردازیم و همینطور در مورد روسترهای حرارت غیر مستقیم صحبت خواهیم کرد که یکی از ترندهای این روزهای صنعت قهوه هستن. اگر مطالب این ویدیو براتون مفید بود لطفاً به کانال من سابسکرایب کنید و اون رو به دوستای کافی لاورتون معرفی کنید. در آخر همینطور که همیشه گفتم اگر عشق به قهوه نبود ما الان اینجا نبودیم. مراقب خودتون باشید، مراقب همدیگه باشید و با عشق زندگی کنید. بابا اینقدر گیست با درم